هر وقت آزردگی ما با غم به اصطلاح بیان نمیشه و خشم روشو میپوشونه، راه ما برای بیرون آمدن از این بنبست خیلی سخت میشه. و به همین دلیله که من قویاً به شما توصیه میکنم با یک روانشناس کار کنید. اول ببینید این لایه خشم رو چگونه بردارید. بعد از اینکه این لایه خشم رو برداشتید، یک اندوه و غمی که سلامته خودش رو ظاهر میکنه، بعد اون غم و اندوه رو باید برداریم از روی این مسئله و زیر اون هست که ما میتوانیم به بی‌تفاوتی یا به در واقع یک نوع روابط خنثی برسیم. این مسئله خشم رو باید اول حل کنین، بعد اندوه و غم رو بعداً حل کنید. زیر اون به یک بی‌تفاوتی میرسید که تو این بی‌تفاوتی یا یک به حالت خنثی که از اونا دیگه نه خشمگینید، نه در واقع کینه دارید، نه میخواید قطع رابطه کنید. اونها موجوداتی هستن که در جهان خودشون زندگی میکنن و با شما نزدیکترین نوع ارتباط قراردادی رو میبایست داشته بودند ولی نداشتند و شما یک فقدان و یک سوگواری به خودتون بدهکارید تا از این حسرت بیرون بیاد. این بهترین کاریه که شما میتونید این مسئله رو دیل کنین. روانشناس بسیار میتونه بهتون کمک کنه و الهی قهر و آشتی، وصل و فصل، سرد و گرم، مهر و کین تا پایان عمر ادامه پیدا میکنه، حتی پس از مرگشون.